گایز امروز قراره با داداشم بریم چند تا از جاهای خیلی تاریخی ازمیر توی ترکیه. یس. اولین جایی که می‌خوایم بریم کجاست؟ آگورا چیه؟ آگورا یه بازار خیلی قدیمی توی مسیر جاده ابریشم. بله. قیمت 2000 خورده سال پیش. آقا جالبه بدونید که راه ابریشم نزدیک به 2200 سال خدمت داره و جاده ابریشم بچه‌ها چینو متصل میکنه به ترکیه. یعنی از چین و چه میدونم کلی کشورها رد میشه و میاد میرسه به ترکیه. از شمال ایران هم حتی رد میشه. من از بچگی همیشه فکر میکردم جاده ابریشم و ایرانی‌ها ساختن. آفرین. من درست فکر میکردم. خواستم همین رو بگم. جاده ابریشم و هخامنشی‌ها ساختن. دمشون گرم. حالا این نکته دقیقاً همین بغل. خب اینجایی که میبینید. اینجای تاریخی که ما باید بریم واردش بشیم و اینجا رو نگاه کنید. پر از آتش‌ها. اینجا هم همچنین. یعنی اون قسمت هم فکر کنم یه نفر ریدو. آقا واقعاً چقدر زشته که آدم مثلا نزدیکای یه جای تاریخی داره میره و بعد اینجا پر از آتش‌خاله. وات د فاک. اصلا خیلی کار بدی. حالا مهم نیست تو چه کشوری، ایران، افغانستان، آفریقای شمالی، جنوبی، غربی، شرقی، اصلا مهم نیست. مهم اینه که وقتی که یه آثار باستان اینجاست اطرافش که نباید دیگه آشغال باشه. خب آقا ما دو تا بلیت گرفتیم. دونه 100 و چند شد؟ 130 لیر میشه دونه تقریبا 4 یورو خورده ای. اول از همه بچه‌ها اینجا رو ببینید. خیلی از جاها رو بستن که حالا ما نمیتونیم وارد بشیم. ولی چقدر خفنه. فرض کن اینجا قبلا سوله موله بود. مثلا تو 2000 سالش با ماشین میومدی اونجا رو میتونستی پارک کنی. پارکینگ ماشین بوده 2000 سال پیش. اوکی. ماشین اسبی منظورمه. بعد مثلا میومدی اینجا دو تا کافی میخوردی، اونجا دو تا تیشرت میخریدی سوغاتی، اونجا مثلا میومدی برای خودت گریل بوده کباب میزدی ببنن. من مثل بونگودار صحبت میکنم. دیدی مثلا میخوان یه جنسو قالب کنن اینجوری صحبت میکنن. اینجا داداش کباب میکنی اینجا خیلی خوب میشه. آقا اول از همه ما بریم داخل اینجا رو ببینیم. برای خیلی جای خفنیه. مسعود اینجا رو ببین چه جوری این بالا رو ساختن. اینجوری سنگ میذاشتن یه جوری میبریدن که مثلا اون بالا کاملا خفن نگه داره. و به آقا اینم از داخل اینجا. البته اینجا سوراخ شده. این من اومدم از سقفش تعریف کردم خراب شد. ولی در نظر بگیر اینجا 2000 سال قدیمیه. اوکی ما الان اومدیم دقیقاً داخل این بازاره. بعد نگاه کنید مثلا اینجا حالت دوباره از این سوله ماننده داره. اینجا رو گفته راست و چپ میشه رفت. و اینجا رو ببینید. به برای خودش یه بازار خیلی خفنه. میدونی منو یاد چی میندازه؟ یه بازار تو شیراز هست بازار وکیل. اینجا منو یاد بازار وکیل میندازه. قشنگ معلومه که مثلا قبلا اینجا یه کارایی میکردن. مثلا چه میدونم جنسی میفروختن یه حرکتایی میزدن. ولی همین که مثلا ما بعد 2000 سال داریم میایم اینجا و اینا رو داریم با چشممون میبینیم خیلی احساس خفنیه. ببین تمام کسایی که اینجا بودن الان نیستن تو این دنیا، همون مردن، فسیل شدن دیگه. مثلا ما اومدیم جایی که 2000 سال پیش کلی خبر بوده، کلی چه میدونم اتفاقات افتاده و ما الان داریم اینجا رو میبینیم. و 2000 سال دیگه دقیقاً شاید یه نفرم بیاد مثلا جاهایی که ما زندگی میکردیم نسل ما بودن، مثلا کاخ ریاست جمهوری، مثلا تو همین ایران چه میدونم مجلس ایران، میان به اونجا سر میزنن و مثلا میگن که اینا ریده بودن توی ایران. این اتفاقات میفته بچا 2000 سال دیگه. مثلا تو فرض کن اینجا سبزی میفروخته یکی اینجا مثلا یکی پرتقال و نوشیدنی، بعد اینجا چقدر تنگه. آقا ما اومدیم اینجا پیش فروشنده. آقا 2 کیلو سبزی لطفاً. 2 کیلو سبزی بفرمایید. بله به خیلی ممنون، مرسی. برسون چند میشه؟ دلی کارت به کارت میکنم. کارت به کارت. بچا اینا دارن دعوا میکنن. آقا دعوا نکنید بچا، همه چی اوکیه عزیزم. دعوا نکن داداشم. برو رد کاری. برو تو هم برو رد کاری. ما این قسمت هم که دیدیم خیلی جای خفن و تاریخی بود و اینم در نظر بگیر که تمام این قسمت هم سقف داشته ولی متاسفانه سقفاش ریخته. قشنگ از جاش معلومه. این سنگا رو میبینید کجن. اینجا قبلا دقیقاً مثل اون جلو اینجوری کج مانند سنگ میومده تا اون قسمت، ولی متاسفانه سقفش ریخته شده. مهران حالا تو که در مورد بازار داری توضیح میدی، خب اینم بود که اینجا رو کی ساخته اینجا رو اسکندر مقدونی ساخته. اسکندر مقدونی که یونانی بوده. تو ترکیه چی کار می‌کردی؟ من نمی‌فهمم. فکر کنم مال اون دورانی بوده که یونان به ترکیه حمله کرده بوده و ترکیه رو تصرف کرده بوده. آقا ما اومدیم یه جای جدید دیگه. این قسمت خیلی سالم اصلا خراب نشده. البته این فکر کنم بازسازی شده. این بالا جای آجر اینجور چیزا هم هست. من نمیدونم آجر بود یا نه، فکر نکنم. معلومه که بازسازی شده ولی اینجا مثلا یه جوری مثل کاروانسرا به نظر میرسه نه؟ آره. مثلا دیگه سوله موله نداره، یه جور دیگه است. میدونستی زیر این بازار چه آبجاریه؟ جدی؟ آره. اینو واقعا نمیدونستم ولی میام چه صدا آب داره میاد. اینجا مثلا که یه جای خیلی تاریخیه ولی خب متأسفانه میگه نه فیلم میتونید بگیرید نه وارد بشید نه دست بزنید. و دیگه هیچی دیگه. الکی اومدیم این داخل. اینجا
فکر کنم هنوز محققا کارشون تمام نشده با این قسمت. فکر کنم دارن تو این قسمت دنبال آثار باستانی و اینجور چیزا میگردن. بعد یه سوالی، مثلا اومدن اینجا تور و اینجور چیزا کشیدن که کسی وارد نشه، این گربه راحت وارد میشه دیگه، چه کاریه؟ اینجا هم همینا، اینجا هنوز دارن تحقیق میکنن توش و کار پژوهشگرا هنوز تمام نشده به احتمال زیاد، واسه همین همه رو بستن. خدا میدونه اون پشت اگه مثلا با دستگاه فلزیاب بیای چه چیزایی پیدا میکنیم. من شک ندارم اونجا پر از سکو اینجور چیزا هست. ببین تمام مدت داشتیم میگفتیم صدای آب داره میاد، نه؟ این جلو رو ببینید بچه‌ها. این چیه؟ حوض آبشاره چیه؟ what the fuck؟ چه خبره؟ این همون چشمه‌هایی گفتن زیر زمین اینجا آب رد میشه. بهش دست بزنم. اوه آبش هم سرده. آقا من یه سوالی از شما دارم. به نظر شما اینجایی که الان میبینید قدیما کارش چی بوده؟ نوشته که رومان واتر کانال، ولی قبلا که اینجا لوله موله نبوده. بعد این پشت رو ببینید شبیه حالت کانال میمونه، ولی فکر نکنم مثلا 2000 سال پیش کار این قسمت این بوده که مثلا آب از اونجا رد بشه. اینو فکر نکنم. اگه شما میدونید کار اونجا چی بوده حتما برام بنویسید. اینجا ما یه قسمت از جوب رو داریم. این قسمت از جوبه که از اون جلو دوباره آب هی داره سرازیر میشه و از این جوب رد میشه. این چی بوده؟ اینجا فکر کنم قبر و اینا بوده دیگه. نوشته که آی او نمیدونم، یونانی نوشته. آقا این نکته خیلی جالبه. این دیواره رو می‌بینید؟ این قسمت از روی سنگاست. خب اینجا سنگه و این قسمت روشه و گوش بدید. معلومه که این قسمتی که اینجا بوده کاملا ریخته، اومدن اینجا رو با این پر کردن که یه وقت این قسمت هم نریزه. یعنی اینجوری دارن از آثار باستانیشون محافظت میکنن و تمام قسمت‌های اینجا همین جوریه. همه اینا رو زدن که نریزا. می‌بینید چقدر کاره؟ تمام این قسمت‌ها همین جوریه. یعنی واقعا دمشون گرم. به خدا ما یه دونه تخت جمشید داریم که از تمام آثار باستانی دنیا خفن‌تره. بعد همونم از بس که ازش محافظت نمی‌کنن این مسئولای کشور ما که داره خراب میشه. واقعا خسته نباشه. و بله، ما الان اومدیم این بالا. و این بالا کجاست؟ اینجا جاییه که این ستونای تخت جمشید رو گذاشتن. به به. البته نصف بیشترشون هم فکر کنم شکسته، ولی واقعا آدمو یه کوچولو بعد یه کوچولو یاد تخت جمشید ایران میندازه. ما دقیقاً این پایین بودیم بچه‌ها، یعنی این قسمت‌ها براتون گشتیم، فیلم گرفتیم، اون قسمت‌ها رو گشتیم، این قسمت‌ها رو هم گشتیم. از بالا ببینید چقدر خفنه. و آقا اینجا رو هم ببینید، حتی اومدن این ستونا هم بازسازی کردن، سیمان زدن که استقامتش بیشتر شه و خدای نکرده یه وقت نیفته پایین. اینجا مثلا پر از این سنگمنگای خفنه. شیره وای به شیر جانم، ولی شیر خودش نماد ایران بودن. آقا اینجوری که معلومه اومدن تمام قسمت‌ها رو جدا کردن، مثلا سنگا و اینجور چیزایی که این بالا افتادن و آوردن این گوشه گذاشتن، انگار حراجیه، انگار آوردن دستفروشی، ولی همه رو این گوشه گذاشتن که بیان شناسایی کنن، شاید هم بخوان بازسازی کنن، من نمیدونم اینا رو، ولی همه رو اینجا جمع کردن به ترتیب. و بله آقا اینجا هم مثل اینکه پژوهشگرا از قصد کردن که ببینن این پایین چی و یه جوری تحقیق کنن دیگه. پله داره، پله هم داره. بله بذار من نگاه کنم. پله مسعود پا نذار رو اینا آثار باستانی هست. داداشم روش میدوه، انگار داره گلگوچیت بازی میکنه. آقا ما اینجا اومدیم یه قسمتی که پر از تابوت و اینجور چیزا و خیلی جالبه. مثلا اون قسمت سنگ قبراشون رو ببینید، مثلا اون چیزی که اون پشته انگار کله آدمه، اسم و اینجور چیزاشون هم روشون نوشته، یا فارسیه یا عربیه که فکر کنم عربی باشه. و بله خیلی جای یه جوری ترسناکیه. خدا بیامرزه هر کسی که اونجا بود. ما فاتحمون هم خوندیم ولی بارون بسیار شدید شد. فکر کنم بدترین روزو برای این ویدیو انتخاب کردم. بله خدا بیامرزه اون باستان شناسی که دستور داد این بالا یه دونه سایبون بزنن، واقعا دمش گرم. و این قسمت هم اونجوری که می‌بینید بستن، این قسمت هم همچنین. اینجا هم مثلا کسی نمیتونه وارد بشه. الان تو ناراحت نشدی؟ مثلا دو تا سگ میتونن وارد اون منطقه بشن، ما دوتا نمیتونیم. والله به خدا از آدم بهش بر می‌خوره. واقعا اینجا خیلی جای خفنی بود، خیلی جای باحالی بود. واقعا اسکندر جان دمت گرم که اینجا رو ساختی. واقعا روحت شاد. فاتح و صلوات. آره دیگه الان بریم یه چیز خفن بزنیم به بدن، یه ذره شاد بشیم. گیله ابله به آقا داداشم هم ببینید که یه ماشین سیترون کوچیک دیده، بعد میگه خیلی خفنه. تو ایران فکر کنم از سیترون فقط زانتیاش هست. چیه خداییش؟ یه نفرم اینجا با صلوات جا میشه، یعنی بعد وازلین بزنه بره داخل. آقا من گفتم اینجا که اومدیم شبیه بازار وکیل شیرازا. اینجا رو ببینید، خود بازار وکیل. الان میدونید وقت چیه؟ وقت اون کافی است که بهتون گفتم. بریم دو تا کافی کثیف اینجا بزنیم. به آقا زولبیا بامیه. من ندیده بودم تا زولبیا بامیه اینجا. من نظرمو تغییر دادم، بازار وکیل نیستیم، اومدیم قم یا مشهد. آره مشهد اومدیم مشهد. خب آقا اینجا اصلا مغازه خوبی نیست، اینا فقط زولبیا بامیه دارن، کافه ندارن، به درد نمیخوره. آقا این نکته خیلی جالب، الان که تو ماشین نشستیم یه قطره بارون هم نمیاد. ببینید خودتون وات د فاز. ببین تو این چند روزی من تو ترکیه هستم اولین باری بود که به این شدت بارون میومد و الان 2 دقیقه ما اومدیم تو ماشین نشستیم مثلا بارون قطع شد. بارون نبود که، بارون کیلو چنده، اصلا بارون کجا بود؟ آقا ما الان خواستیم بریم به چند تا
جای تاریخی دیگه هم سر بزنیم ولی خیلی دورن. مثلا یکیشون از تئاتر فیلاپولوفوسه ولی تقریبا 3 ساعت تا اینجا فاصله داره. یه جا دیگه هم هست محل کی بود؟ تولد عیسی مسیح. مریم مادر عیسی. تولد مادر عیسی مسیح، خود مسیح. مادر حضرت مسیح. بچه‌ها محل تولد مادر حضرت مسیح بودش که اونم تقریبا 1.5 ساعت تا ازمیر فاصله داره. با این ترافیکی که اینجا وجود داره تقریبا 2 ساعت ما باید تورا باشیم و اونم نمیارزه. و آقا در کل ازمیر خیلی شهر خفنیه، جای تاریخی زیاد داره، خیابوناشون هم خیلی باحالن. من که خیلی باحال حال کردم. به نظر من ازمیر نسبت به استانبول اصلا کاملا فرق داره. استانبول شهر خیلی بزرگتره و 100% امکانات بیشتری هم داره، ولی ازمیر بیشتر اروپایی طوره به نظر من. نظر تو چیه راجع به ازمیر؟ دوستش داری؟ خیلی هم عالی. خب آقا ما اومدیم سمت یه بازار دیگه. این سیر رو شما فرض کنید اومدیم بازار اصفهان. مورد خیلی مهم، اینجا دزدی خیلی زیاد میشه. من پول و کلید تو ماشین جا گذاشتم و بله آقا همین الان به ما گفتن که پلیس اینجا جریمه‌تون میکنه، ولی ما اومدیم یه کافی بخریم و بریم دیگه. فکر کنم کافی رو بریم تو ماشین بزنیم ببرن. و به آقا ما یه خیابون پیدا کردیم که مخصوص خریدن نوشیدنی و بردنی و خوردنی و همه چی باشه دیگه. وای عجب جایی هم پیدا کردیم. کافیاش باید خیلی خفن باشه. لتس گو. آقا ما اومدیم اینجا کافی بخوریم. این فروشنده یه چیز به ما داد. آب نام نیم سالب. یه چیز بهمون داد مثل سالب. خودتون ببین خیلی خفنه. نوشیدنی طعم حلیب میده، خیلی خفنه. من خیلی خوشحال کردم. اومدیم کافی بخوریم، حاجی حلیب داد بهمون. حال کردی؟ فروشنده به این میگن سا بیات چه چیزه؟ Fiyatı kaç? 160 var 160 lira. آقا من دوست دارم قیمتش شد شد ولی بقیه‌اشو انعام میدم بهشون. خیلی بهمون کمک کرد. یعنی میگه با کافی نخور، نسکافه خوب نیست اینو بر. 160 80 lira tanesi 160 170 180 190 200. Allah bereket versin. دونه 80 تا. اضافه آب. سا یا گله. آقا ایشون می‌خواست ما رو جریمه کنه. بعد قبل از که جریمه کنه من اومدم بعد کلا ما هم صحبت کردیم که از ایران میای اینا. گفتم اینجا اومدم خانواده‌مو ببینم و اینا. بعد دلش به رحم اومد دیگه. من آدم بدبختیم. خوب شد به موقع رسیدیم. یعنی جریمه میگه. الان یه مشکلی که داریم ما باید بریم. این میریزه رومون. سرویس میشه. واسه کاپشن من در بیارم. تو خلوب بزنیم پلیس کاری نمیکنه. بعد بریم. لیتس گو. اوه مسعود بده من سری بخورم. الان کو جریمه نمیذارم. فقط برو الان میاد آجی. زنگ میذاره جرثاقیل اصلا. آقا واقعا خیلی خوشمزه است. دمش گرم. بچه‌ها امروز ویدیو امروز امیدوارم که از این ویدیوم لذت برده باشید. حتما نظراتتون رو برام راجع به ترکیه، ازمیر و اینجایی که رفتیم بنویسید. عشق منید، عشق بگیرید و تا ویدیو دیگه. بای بای.